سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم استاد السلام. محترم، اگر کس روزه داشته باشه و در حالتی که روزه داشته باشه یک چیز را بخوره و بعد از اون چیز را بخوره بگه که فعلا خال خوردم روزه را و روزه را بخوره دیگه روزه را تا آخر دوام نده، حکم از چیست؟ آیا باید 2 ماه سر روزه بگیره یک روز دیگه قضایی که نفهمه حکمشه؟ چی باشه؟ حکمش نفهمه که روزه بگیره و چیز را بخوره و دوام نته روزه را و بخوره بگه حال فعلا خب من روزه را خوردم دیگه. خب اول مسئله این است که کسی که حکم یک چیز را نمیفهمه هیچ وقت بیخبری از قانون عذر پنداشته نمیشه. شما دریوری میکنین و میگین که والا صاحب من تکر کردم اینجا قانون را نمیفهمیدم، از این خاطر شما را کس به خاطر بیخبری از قانون شما را معاف نمیکنن. کسی که روزه میگیره باید احکام روزه را بفهمه و سوال بکنه. اگر یک کسی روزه را سهوا خورد، برای این سهوا از بالا از هیچ چیز نیست، اما بعد از اینکه روزه خود سهوا خورد آل دیگه بعد از این باز به خوراک خود دوام میته، باز اینجا مسئله قصد میشه و بالا از این 2 ماه روزه گرفتن 2 ماه کفاره برایش لازم میشه. تشکر.